احتمالاً این دیالوگ معروف رو شنیدین. خیانت یه زخم عمیق توی قلب ایجاد میکنه که هیچ وقت خوب نمیشه. تصور کنید توی روز آروم مشغول کارهای همیشگیتون هستید. قهوه‌تون رو میخورید، ایمیلاتون رو چک میکنید و همه چی به نظر خوب میاد. یهو توی گوشیتون یه پیام میاد. با یه لبخند پیامو باز میکنین، ولی ناگهان دنیا رو سرتون خراب میشه. اون پیام نشون میده که کسی که خیلی دوستش دارید بهتون خیانت کرده. اون لحظه حس میکنید که همه چی تموم شده. اما آیا واقعا اینطوریه؟ آیا واقعا باید تا آخر عمرمون با اون زخم زندگی کنیم؟ یا میتونیم راههایی پیدا کنیم که نه تنها زخممون رو خوب کنیم، بلکه ازش به عنوان یک پل برای بهتر شدن زندگیمون استفاده کنیم؟ توی این ویدیو قراره با هم یاد بگیریم چطور با خیانت کنار بیاییم، چطور از این تجربه تلخ درس بگیریم و حتی قوی‌تر از قبل بشیم. اگه تا حالا با خیانت روبرو شدین یا ازش میترسین، این ویدیو دقیقاً برای شماست. پس تا آخر این ویدیو با من باشین تا با هم ببینیم چطور میتونیم از این تجربه تلخ عبور کنیم. اول از همه بیایم ببینیم که خیانت چیه و چرا اتفاق میفته. خیانت یعنی شکستن اعتماد، یعنی وقتی یکی از طرفین رابطه به هر دلیلی تصمیم میگیره که به تعهدات خودش پایبند نباشه. خیانت میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، از نیاز به توجه بیشتر گرفته تا کمبود ارتباطات مؤثر، نارضایتی از رابطه، عدم توجه به نیازهای همدیگه یا حتی مشکلات شخصی و روانی فرد. گاهی خیانت نتیجه یه تصمیم لحظه‌ای و بدون فکره، اما بعضی وقتا هم نتیجه یه سری مشکلات عمیق‌تر و طولانی مدته. خیلی از شما ممکنه بپرسید خب حالا که خیانت اتفاق افتاده چی کار باید بکنیم؟ اولین و مهمترین قدم اینه که اجازه بدید احساسات ناشی از این اتفاق خودشون رو بروز بدن. ناراحتی، عصبانیت، گیجی و حتی افسردگی، همه این احساسات طبیعی هستن. به خودتون زمان بدین و سعی نکنید این احساسات رو سرکوب کنید. فقط باید توجه داشته باشید که تحت احساسات شدید قرار نگیرید و باعث ایجاد آسیب‌های بیشتر نشید، چون ممکنه باعث اتفاقات بدتری بشه. تو این حالت میتونید دو رویکرد مختلف داشته باشید، اینکه رابطه رو تموم کنید یا ادامه بدید. اگه تصمیم گرفتید که رابطتون رو تموم کنید، بدونید که این پایان دنیا نیست. شما میتونید از نو شروع کنید. با تجربه ها و درس هایی که از این رابطه گرفتین به خودتون زمان بدین و بدونید که حق دارید که دوباره خوشبخت بشید. ممکنه احساس کنید که دنیا به آخر رسیده، ولی این فقط یه فصل از زندگیتونه و فصلهای بعدی میتونن خیلی روشن‌تر و بهتر باشن. اما اگه تصمیم گرفتین که به رابطه ادامه بدین، باید بدونید که این کار نیاز به زمان، صبر و تلاش داره. بازسازی اعتماد یکی از سخت‌ترین کاراست. باید با هم صحبت کنید، مشکلاتتون رو حل کنید و به تدریج اعتماد از دست رفته رو بازسازی کنید. خیلی مهمه که توی این دوران با دوستان و خانواده‌تون در ارتباط باشید. اونا میتونن به شما کمک کنن و حمایتتون کنن. حتی میتونید به یه مشاور مراجعه کنید. مشاورا میتونن به شما کمک کنن که بهتر با این مسئله کنار بیاین و راهکارهای مناسبی پیدا کنید. شاید عجیب به نظر بیاد، ولی خیانت میتونه یه فرصت برای رشد فردی باشه. این تجربه میتونه شما رو قوی‌تر، عاقل‌تر و مستقل‌تر کنه. شما میتونید از این تجربه درس بگیرید و خودتون رو بهتر بشناسید. شاید بخواید روی مهارت‌های فردیتون کار کنید یا به دنبال علایق جدید برید یا حتی یه تغییر بزرگ توی زندگیتون ایجاد کنید. توی این شرایط بخشش یه مرحله خیلی مهمه. البته بخشش به معنای فراموش کردن یا قبول کردن خیانت نیست، بلکه به معنی رهایی از کینه و نفرتیه که توی دلتون دارید. بخشش به شما کمک میکنه که از افکار و احساسات منفی درونی آزاد بشید و بتونید به جلو حرکت کنید. حالا که درباره تجربه خیانت صحبت کردیم، بیایید نگاهی هم به چگونگی پیشگیری از این اتفاق در آینده داشته باشیم. برای اینکه رابطه سالم و پایداری داشته باشید،
باید روی ارتباطات خودتون کار کنید. ارتباط مؤثر و صادقانه یکی از کلیدهای اصلی جلوگیری از خیانته. به نیازهای همدیگه توجه کنید و از احساسات و مشکلاتتون با همدیگه صحبت کنید. باید مرزهای مشخصی برای رابطتون تعیین کنید. این مرزها میتونن شامل تعریف واضح از تعهدات و انتظارات هر دو طرف باشن. به علاوه سعی کنید زمان بیشتری رو با هم بگذرونید و فعالیت‌های مشترک انجام بدید تا رابطتون رو تقویت کنید. همچنین به همدیگه اجازه رشد و تغییر بدین. هر دو طرف باید به دنبال بهبود فردی و مشترک باشن تا از تکرار اشتباهات گذشته جلوگیری بشه. اگه شما کسی هستین که خیانت کردین و حالا پشیمونین، باید از ته قلب تلاش کنید که اعتماد دوباره رو به دست بیارین. این به معنی پذیرفتن مسئولیت کامل کارهای خودتونه و باید نشون بدید که واقعاً برای تغییر و بهتر شدن آماده اید. در نهایت چه تصمیم بگیرید که به رابطه ادامه بدید و چه تصمیم بگیرید که راهتون رو جدا کنین، مهم اینه که از این تجربه به عنوان فرصت برای رشد و قوی‌تر شدن استفاده کنید. خیانت میتونه دردناک باشه، ولی میتونه نقطه آغازی برای یک تغییر بزرگ و مثبت توی زندگی هم باشه. به یاد داشته باشید که شما لایق یه زندگی شاد و پر از عشق و اعتماد هستین. پس هر تصمیمی که میگیرین سعی کنید به خودتون احترام بذارید و به آینده‌ای روشن‌تر نگاه کنید. اگه این ویدیو براتون مفید بود، لطفاً اونو لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید. و اگه هنوز عضو کانال میتوان نشدین، حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. تا ویدیوهای بعدی موفق و پیروز باشید.